امام صادق علیه السلام میفرماید تعجب میکنم از 4 دسته از مردم که چرا تو 4 تا بحران و مشکل به 4 تا ذکر پناه نمیبرن. امام صادق میخواد 4 تا ذکر یاد بده، ذکرهای قرآنی، اونم از زبان امام صادق. حضرت فرمود عجبت من 4، تعجب بکنم از 4 دسته مردم، کیف لا یفزع الی 4، چرا پناه نمیبرن به 4 تا ذکر. 1 عجبت لمن خافه، تعجب بکنم از کسی که ترس و نگرانی تو زندگیشه به هر دلیلی. بعضی هستن نگرانن، میترسن، هر دلیلی برای ترسش وجود داره. امام صادق میفرماید عجبت لمن خافه کیف لا یفزع الی قوله، چرا پناه نمیبره به این قول خدا، به این ذکر حسبنا الله و نعم الوکیل، این ذکر برای رفع ترس. 2 عجبت لمن اغتم، تعجب میکنم کسی که غم و غصه داره به هر دلیلی، دلش گرفته، غم داره. امام صادق میفرماید تعجب میکنم چرا پناه نمیبره به این ذکر، کیف لا یفزع الی قوله، به این ذکری که خدا تو قرآن یاد داده، لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این 2. 3 عجبت لمن مکر به، تعجب میکنم از کسی که دچار مکر و فریبه. یعنی مثلا یه معامله، یه ازدواجی با یه عده‌ای هست که میترسه اونا دورش بزنن، میترسه فریبش بدن، میترسه توی کاری گولش بزنن. خب این که خبر نداره که از اونا، درست نمیشناسه اونها رو. امام صادق میفرماید توی همچین جایی که اگر کسی میترسه که توی معامله‌ای، توی ازدواجی، توی قراردادی، توی کاری دورش بزنن و فریبش بدن، چرا پناه نمیبره به این ذکر و افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد، کارمو واگذار کردم به خدا، خدا آگاه به بندگانش. و افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد. این 3. 4 امام صادق میفرماید عجبت لمن اراد الدنیا و زینتها، تعجب بکنم کسی که دنیای حلال میخواد، رزقش میخواد زیاد بشه از حلال، کیف لا یفزع الی قوله، چرا این ذکر قرآنی رو که خدا یاد داده تو قرآن، چرا این ذکر رو نمیگه؟ ماشاء الله لا قوة الا بالله، ماشاء الله لا قوة الا بالله. خب ببینید 4 تا ذکر امام صادق یاد داد. این ذکر رو فلان مثلا مرتاض و فلان درویش و فلان کس نگفته ها، امام صادق اونم از قرآن گرفته و داده. کسی که میترسه و نگرانه حسبنا الله و نعم الوکیل، کسی که غم و غصه داره و دلش گرفته لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کسی که میترسه دچار مکر و فریب بشه و افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد، و کسی که دنیای حلال میخواد ماشاء الله لا قوة الا بالله. خب حالا دقت بفرمایید پشت این کلام امام صادق چیه؟ من اینو میخوام بگم. اگر کسی حسن ظن به خدا داشته باشه که خدا با دست مهربانش داره عالم رو اداره میکنه، کی؟ خدا، همونی که همه کاره عالمه پشت توه ها. وقت ترس داره دیگه، حسبنا الله و نعم الوکیل. اگه کسی این باور رو داشته باشه دست خدا پشت منه، خب خدا بس منو، حسبنا الله و نعم الوکیل، کارم واگذار کردم به او. اگر کسی حسن ظن به خدا داره، خب خدایی که گره گشاست، مشکل گشاست، اگه بنبست تو زندگی ما پیش بیاد، بنبست مال ما، مال خدا نیست، خدا باز میکنه، غم و غصه دیگه نداره. لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ببینید حسن ظن به خدا اگه باشه که یه همچین خدایی تو عالم داره اداره میکنه، دیگه خوف نمیمونه، دیگه غم و غصه نمیمونه، دیگه مکر و فریب دورت نمیزنن وقتی خودتو بسپاری به خدا. دیگه اون آرامشی که تو زندگی باید برات پیدا بشه پیدا میشه. خوش به حال کسی که این حسن ظن رو پیدا بکنه.